خدمت مردم عزیز کشورمون سلام عرض میکنم. تسلیت میگم مجددا. شهادت مقام معظم رهبری رو، فرماندهان بزرگوار کشورمون رو، دانش آموزان مظلوم و بیگناهی رو که مدعیان حقوق بشر، مدعیان آزادی، مدعیان انسانیت بیگناه با بمباران شهید کردن و روندی که متاسفانه وجود داره بدون توجه به تمام قوانین بین المللی هر جایی رو که دلشون میخواد بمباران میکنن و از مدارس و بیمارستان ها و مراکز مختلف در کشور پرهیز ندارن از اینکه این کارها رو بکنن. من لازمه از مردم بزرگوار کشورمون علیرغم همه این سختی هایی که وجود داره هر شب در صحنه، از هر کسی که ایرانیه، از هر کسی که تو ایران زندگی میکنه، بدون توجه به این که چه مذهبی داره، چه وضعی داره، چه قیافه‌ای داره، حضورشون برای دفاع از تمامیت خاک ایران ما، ایران در حقیقت سربلند تاریخی ما، باعث میشه که دشمنان ما رو نسبت به اون چیزی که در ذهن دارن ناامید بکنه و قدردان این مردم بزرگوار هستیم. همه اون اختلافات، نگرانی ها، دلخوری هایی که از هم دیگه داریم، اعتقاد من بر اینه و باورم بر اینه امروز باید همه اینا رو کنار بذاریم. همه باید دست به دست هم بدیم و از آب و خاک و سرزمین خودمون با قدرت دفاع کنیم و تا پای جان ایستاده‌ایم تا ایرانمون رو سربلند از این بحرانی که هست بیرون بکشیم و اینکه ما بدون قید شرط بخوایم تسلیم بشیم، یه چنین خوابی رو اینا باید با خودشون به گور ببرن. آنچه که ما باش پایبندیم قوانین بین المللی است، چارچوب‌های انسانی است و اون اصولی که اینا دم ازش میزنن اصولا باید به همون پایبند باشن و حق و حقوق همه کشورها رو و طبیعتا ایران ما رو اینا حق ندارند نادیده بگیرن. من اینجا لازم از کشورهای همسایه که مورد حمله قرار گرفتن از طرف ایران از طرف خودم عذرخواهی کنم برای اینکه ما این روند با اوضاعی که اتفاق افتاد، فرماندهان ما، رهبر ما، عزیزان ما در حقیقت جان خودشون رو از دست دادن به خاطر تجاوز وحشیانه‌ای که داشت و نیروهای مسلح ما، قهرمانانی که جان بر کفن و زندگیشون کف دستشون گذاشتن که از تمامیت ارضی دفاع کنن، دیگه وقتی فرماندهان نبودن آتش به اختیار تمام اون اقداماتی که لازم بود انجام دادن و با عزت و قدرت از سرزمین ما دفاع کردن. ما قصد تجاوز به کشورهای همسایه نداریم. همان گونه که بارها و بارها گفتم اونا برادران ما هستن. ما با این عزیزان در منطقه باید دست به دست هم بدیم و صلح و آرامش رو برقرار بکنیم و امیدوارم این اتفاقاتی که افتاده در تصمیمی که ما دیروز در شورای موقت رهبری ما گرفتیم، این تصمیم به نیروهای مسلح گزارش داده شد که از این به بعد نباید به کشورهای همسایه حمله بکنن و یا موشک بزنن مگر اینکه از اون کشورها بخوان به ما حمله بکنن و من فکر میکنم این رو ما با دیپلماسی باید حل کنیم تا با دعوا کردن با کشورهای همسایه به مشکل رسیدن. مردم عزیز ما باید بدونن ما در دولت تمام وزرای ما، تمام نیروهای ما و تمام وجود پای کارن. تا جایی که دست ما بر بیاد کوتاهی نخواهیم کرد. ما خدمتگزار این مردمیم. ما تلاش خواهیم کرد که هیچ مشکلی از طرف ما برای مردم عزیز ما به وجود نیاد، ولی واقعیت این است که جنگ است و ما خودمون رو برای یک جنگ آماده کردیم و آماده خواهیم کرد و از خداوند بزرگ در این ماه مبارک میخوام که به ما این باور و این ایمان و این اعتقاد رو عطا بکنه تا بتونیم از تمامیت کشورمون، از سربلندی و عزت مردممون با قدرت و با عزت دفاع کنیم و برای آیندگان درسی باشه که ایرانیان در تمام صحنه‌هایی که نیاز باشه با هم، ما باید با هم باشیم و امیدوارم کشورهای همسایه که یه سری از گروه‌ها و یا جناح‌ها در فکر اینن که از این فرصت بخوان به خاک ما حمله کنن، این پیام رو میدم بهتره که بازیچه دست امپریالیسم نشن. ممکنه ما با هم اختلاف داشته باشیم، ممکنه ما با هم گلایه‌های داشته باشیم، ولی الان به پشتیبانی از اسرائیل
که نسل کشی داره میکنه و آمریکا که داره قلدری میکنه، حضور اینها برای همیشه یک رنگ بی عزتی، بی غیرتی، نمیدونم چجوری بگم، بازیچه دست استعمارگران و نسل کشان شدن خیلی بده برای کسانی که تصور میخوان آزادی و عزت خودشونو به دست بیارن. عزت رو در کنار روباهان و در کنار دروغگویان و در کنار جهانخواران نمیشه به دست آورد. اگر ما اختلافی داریم بهتر با هم بشینیم حل کنیم، ولی بازیچه اسرائیل و آمریکا نشین. سربلند و پیروز و موفق باشید انشاءالله.